آنچه در این قسمت خواهید دید. شاهنامه فصل دوم قسمت سوم نخستین قیام علیه ضحاک، ارائه شده توسط پرشین میثولوژی. درود بر تو پهلوان کاوه، خیلی مشتاق دیدارت بودم. درود بر تو سردار اژیر، چشم ما را روشن کردی، خیلی خوش آمدی. به لطف یزدان و با راهنمایی‌های شما در شهر ساختمانی ساختیم به نام زورخانه تا در آن تمرین و ورزش کنیم. رفت و آمد و تمرین عمومی آزاد است تا شکی برانگیخته نشود. اما تمرین‌ها و نشست‌های ویژه فقط با کسانی برگزار می‌شود که وطن دوستی، صداقت و وفاداریشان برای ما ثابت شده باشد. در شناسایی مردان وطن دوست بسیار دقیق عمل می‌کنیم تا مبادا به دام مزدوران و جاسوسان بیفتیم. سپاس از زحمات شما پهلوان کاوه. برای گسترش زورخانه در سراسر ایران شهر هم اقداماتی انجام داده اید؟ می توانیم امیدوار باشیم که در روز موعود جنبشی نیرومند و آزموده از دل مردم برخیزد؟ به شهرهای اطراف نیرو فرستادم تا زورخانه برپا کنند و از دلشان مردان شایسته را به شهرهای دیگر بفرستند. نیروی مردمی در حال شکل‌گیری است، نیرویی زاده دلهای زخمی مثل خودم. من 10 پسرم را به دست ضحاک از دست دادم. برای خونخواهیشان لحظه شماری می کنم و در روز موعود هیچ چیز جلویم را نخواهد گرفت و میدانم دیگران هم مثل من هستند. بیگمان همینطور است. همه ما برای سقوط ضحاک لحظه شماری می کنیم، اما امروز باید یک گام جلوتر برویم. لازم است نیروهای مردمی هماهنگتر عمل کنند و ستم سپاهیان ضحاک بی پاسخ نماند. آنها باید بدانند هر ظلمی که بر مردم روا دارند بی هزینه نخواهد بود و پاسخی در پی خواهد داشت، اما نه با لشکرکشی، بلکه با نبردهایی نامنظم و حمله و گریز غافلگیرانه و پراکنده. در این راه باید هماهنگی بیشتری میان شما و پهلوانان زیویه برقرار شود تا هر زمان لازم بود یک صدا و همزمان دست به عمل بزنید. درود بر شما پدر جان. درود جناب سردار اژیر. درود پسرم، اتفاقی افتاده یا خبری داری؟ بله پدر جان، پیکی از زورخانه یزد با من دیدار کرد. میگویند در یکی از روستاهای آنجا مشکلی جدی پیش آمده. حاکم دست نشانده ضحاک به بهانه نپرداختن مالیات مردم روستا را تهدید کرده. گفته اگر تا 10 روز دیگر مالیات سنگین تعیین شده را نپردازند، زنان و دختران روستا به کنیزی برده میشوند. حال مردم وخیم است. فقر امانشان را بریده و توان پرداخت ندارند.
آنها برای مقابله با حاکم از ما یاری خواستند. با توجه به اینکه حاکم یزد سپاهی بزرگ دارد، نمیتوانیم به تنهایی از پس آنها بر بیاییم. چه باید بکنیم جناب سردار؟ باید پسرت قارن را به دژ زیویه بفرستیم و از ارتش رستاخیز رهایی کمک بگیریم. گوش کن قارن، هرچه سریعتر به زیویه برو و به پهلوان شوان بگو همراه با 50 نفر از پهلوانان زبده زیویه به سپاهان شهر بیاید. به آنها بگو در دسته های 5 نفره و با فاصله از هم حرکت کنند و پس از رسیدن به سپاهان شهر در کوه صفه مخفی شوند تا جلب توجه نکنند. اطاعت جناب سردار. هرچه سریعتر خود را به دژ زیویه خواهم رساند. پهلوان کاوه به زورخانه های اطراف خبر بده. همه آماده باشند. هر کس با هر سلاحی که دارد، حتی اگر یک داس باشد، تا رسیدن پهلوانان زیویه ما هم باید مهیا شویم. دیار یزدان کنام شیران با عشق و ایمان بستیم پیمان ما این فدایت ایران باشی تا ابد جاودان ای مهد دلیران ایران ای مهد دلیران ایران ای مهد دلیران ایران دیار یزدان کنام شیران با عشق و ایمان بستیم پیمان ما این فدایت ایران باشی تا ابد جاودان ای مهد دلیران ایران ای مهد دلیران ایران ای مهد دلیران ایران با لایک و سابسکرایب از ما در مسیر زنده کردن و جان بخشیدن به شاهنامه فردوسی بزرگ حمایت کنید. سردار اژیر و پهلوان کاوه در حالی که نیروهای خود را در کوه شلته در نزدیکی روستا مخفی کردند، خود را به خانه کدخدای روستا رساندند تا اوضاع را بررسی کنند. درود بر شما جوانمردان. سپاسگزارم که برای یاری ما خود را رساندید و ما را تنها نگذاشتید. جناب کدخدا، از مهلتی که حاکم به شما داده چند روز باقی مانده است و از نظر نیرو و تجهیزات در چه وضعی هستید؟ با توجه به شناختی که از حاکم دارید، بعد پایان مهلت چگونه عمل خواهد کرد؟ جناب سردار، مهلتی که حاکم داده امروز به پایان رسیده. بیگمان فردا به اینجا می آید و با شناختی که از او دارم با همه افرادش خواهد آمد. حدود 300 تن هستند. می داند که ما توان پرداخت مالیات را نداریم. پس با تمام توان برای به کنیزی بردن زنان و دخترانمان پا به این روستا می گذارد. در روستا 40 زن و دختر داریم و 50 مرد که توان جنگیدن دارند.
افسونبران 50 تن هم از زورخانه‌های یزد به یاری ما خواهند آمد. افراد ارتش رستاخیز رهایی و مردان زورخانه‌های سپاهان شهر روی هم به 100 تن میرسند. با این حساب هم از نظر تعداد و هم از نظر تجهیزات از آنها ضعیف‌تریم. درست است که از نظر نفرات از آنها کمتریم، اما با یک نقشه درست می توانیم این ضعف را جبران کنیم. مرحله اول، امنیت زنان و دختران. آنها را به نقطه امن منتقل می کنیم. ساختمانی که هنگام ورود دیدم چاه آب روستاست، درست در مرکز روستا. بهترین گزینه همانجاست. 10 نفر از افراد رستاخیز رهایی مأمور حفاظت از زنان در آن ساختمان می شوند. حالا می رسیم به نبرد. ما 150 نفر از مردان زورخانه داریم. آنها را به 3 گروه تقسیم می کنیم. وقتی سپاه حاکم به مرکز روستا رسید، هر 3 گروه همزمان از 3 جهت حمله‌ای غافلگیرانه می کنند. در ضربه نخست به خاطر ناآمادگیشان تلفات می دهند. به محض اینکه خودشان را جمع کردند و خواستند مقابله کنند، هر 3 گروه از همان کوچه هایی که حمله کردند عقب نشینی می کنند تا آنها را به تعقیب بکشانند. با این کار سپاه حاکم به دسته های کوچکتر تقسیم می شود و انسجامش را از دست می دهد. در همین زمان 40 مرد باقی مانده از ارتش رستاخیز در خانه های مسیرهای فرار پنهان می شوند. وقتی نیروهای حاکم از کنارشان گذشتند، از پشت سر به آنها یورش میبرند. به این ترتیب سپاه حاکم هم از روبرو و هم از پشت در تنگنا میافتد و من اطمینان دارم که در این نبرد شکست خواهند خورد. شوان هرچه سریعتر به کوه شلته برو و افراد را به روستا بیاور. باید مهیای مقابله با حاکم گردیم. اطاعت سردار. بیدرنگ فرمانتان را به انجام میرسانم. در همان هنگام که همه در روستا خود را برای رویارویی با حاکم مهیا می‌کردند، حاکم تازی یزد چنان که کدخدا پیش بینی کرده بود، با 300 سرباز رو به سوی روستا در حرکت بود. امروز این روستا را درس عبرت دیگران می‌کنم. روشنک، دختر عزیزم، ما تا پای جان برای دفاع از این خاک و از عزیزانمان خواهیم جنگید. تو اینجا بمان و به زنان و دختران آرامش بده. از یزدان بخواه که به ما نیرو دهد تا از خانه و ناموسمان دفاع کنیم. پدر جان، ما می‌خواهیم کاری بیشتر از انتظار انجام دهیم. این حاکم ستمگر برای اسیر کردن ما دختران به اینجا می‌آید و ما به او نشان می‌دهیم که کنار مردانمان می‌جنگیم. اگر شما شکست بخورید، ما نمی‌توانیم به دست او بیفتیم. در آن صورت مجبور می‌شویم خودمان را به این چاه بیاندازیم و بکشیم. پس چه بهتر که این مرگ کنار مردانمان باشد و در راه آزادی. ما می‌توانیم روی بام خانه‌ها پنهان شویم و در زمان لازم سنگ و آب جوش بر سرشان بریزیم. پدر، اجازه بده ما هم کنارتان باشیم. زنده باشی شیر دختر ایرانی. کدخدا، دخترت درست میگوید. حضور آنها میتواند کمک بزرگی برای ما باشد. فکر کنم همه این ترسوها مخفی شدن که این روستا انقدر خلوته. چند تن از شما بروید و کدخدای این روستا را پیدا کنید و بیاورید پیش من. جانم فدای ایران.
غافلگیرمون کرده. عقب نشینی کنید. برید دنبالشون، همه‌شون رو بکشید. حالا نوبت ماست خانوما، با سنگ و آب جوش به حساب این بی‌شرف ها برسید. مردانمون دارن میان، دیگه آب جوش نریزی. دارم شکست میخورم. باید از اینجا فرار کنم. ای حاکم پست فطرت ظالم، دیگه شکست خوردی. به من رحم کنید، منو نکشید. ای نامرد ناپاک، من امروز چشمانت را برای همیشه میبندم تا دیگر نگاه کثیفت دنبال هیچ دختر پاک دامنی نباشد.